یک دو سه چهار پنج شش هفت نه ده 12 همش فهمیدم. البته شما فهمیده سن رکای بگوشم اگر شما جمله رکای بگوش باشه لحظه های هست که ای ببره هم گرخته همیشه آمدم که یک دم نفسی آزاد بکشم و خوربان کمپیر رو نفهمون نمیرا گیدم ندامم انا کن انا خوشبختانه شما رو یافتم بچم انا همین هر چی که گفته نمیره خودم میگم چق بگیرم هیچ که خلال نمیرسونم کارم باید ای تو پاک نگفتم با همه غلطی ایجی ای کم کارم واسه ایجی ها چی قدر ایسوس بداری کی خودت ایسوس دویده زی ها ای تو زن یافته چی؟ نگون که عروس یافته زن نه یافته نه که من پدر عروس یافتم ما برای تو عروس یافتی اوی شورای لغتی شورای تا بگم شور نیستم به نیات تازه کن یافتم تو یه قلم کاغذ داری؟ قلم کاغذ بگیر برای عروس آوردن بچم برای عروس آوردن یک روی خط دادیم انا همین همیشه اجرا کرده میبریم با عروس میتیم تا یاره بچم من ایسری خط به حرفای کلام بنویس ایسری خط به حرفای کلام بنویس این بنویس اتی گردم بست ولی گفتم با بنویس چه خیلی مفهمون شد این بنویس حالی که گفتم با بنویس چه بنویس روی خطی قلنگ خط بسر شرمن بکردیدم بنی همیشه لینه قلنگ سرپای عروس خطی کس بگو یکم چهار تای پخته خاناشون مال نخواهیم خط بزنه پخته میاخه من تای گفته سا تای یعنی که پخته دون که خلاف پخته خلاف پکم بنویسی میشون چی خیلی بفهمیم نیشون من دایم یک خلطه تورت هم تورت در خلطه گرفته میشه بله میشه همون آقای مظفر بود داریم که سوکر گیفه وا تورت من تورت نگفته سن اردو ارد بگو اردو سیوم نه بقا قربا ولی عروس یافتی که عروس خیتایی چی؟ چرا؟ پرباقه؟ اما پرباقه نگفتم نه بوقا بگم بوقا بوقا گو چارم هفت پلاس کانت پلاس یکی خیلی بنویس خط بزنه پلاس بگم گلم قولیم نفهمیدم چی فهمیدم پلاس هفت انا که برای آتای عروس چنگه کرده وای آتا نداره آتا داره پدر خسر برای خسر جون برای خسر بجم هفت بز
داره خسته جان اتوبوس لینیا بگم بچه اتوبوس نه هفتوبوس ببینید دو تا شاخت رو کنده تا چی فهمیدم ترلبوس ترلبوس نه وقتی شاخت دارم بود کازیون خیلی در کاز کازیون علیشه خود تاق گوش رو بهشه مشکل نفهمم موتور گوشتر میشه خود تاق گوش برای هویروس اکا خبزن برای هویروس باگوش هیچ که نفهمم برای هویروس ای چی نوشتی؟ برای هویروس نخیر کار برای گودکای عروس خیلی بگو برای گودکای هیچ که نفهمم برای کیه؟ گودکای عروس واه این عروس بودن دارم سه تا چی بدی؟ این خیلی عروس هم میگیم چی بدی؟ اینا بگی؟ این عروس ها خطی ها بود نگاز باقی نمون رحمت الله هم دردی رحمت الله جان بیا برای رحمت الله یک خرسک بزنیم بیا بسید روی خط کنیم ولی بایشم اگر این در دستی موی موسیقی همی خیلی بلندگوه باشه ای کجا آواز موسیقی رو بشنوش بسیار جمع آمدی خوشرو بزرگ مده محبول شده سه نه که یک کمبودی داشتم یک کمبود یکم کمگیر نیست این ما کمگیر گفته گشتن بیچاره که احوالی ایستم اینو نگاه کشید این رنگ نمود رنگردینم ممکنه چوبی گوگیر شده اینو من فهمیدم این رنگ نمودی پردگی تو خرابی تو هم باشه روی زن انا دیدی توین شید انی گفتم ایوری زلط از روی تردگی همی خیلی شید هم را خمید شما راست دیگه بابا بگی راست شما بگو این زنی حاضر گرفتگی خوبه یا که زنی پیشینت خوبه همون پیشینم خوبه اما آوالا خوب ده چی دروغ میگی اون پیشینش میزدک تکو من میزد دروری خانه میزد یک کارش بیه چی گرفتن استازه تو همین که تو خوبی میلیون یورو ما اینو بلافه خواهی همین کار میدونیست گوش بیرم همین قدر بیزار شیدی و فکرم که اگر همین یانگم همین بومرو تو پگوش نزان نگیری نه توبه بگو ولی چی توبه بگو ما که مطور نمیشناسم این همین اگر بومرو که پگه نزان نگیری نه نگو ما میشناسم همین هنگم دمرا بومرو پگه نزان نگیری نه همین هنگم دمرا همین هم مدد نگیری این همین میدونیست اون همون زنی گرفتگیش میشناخت و میدونیست که این شطا چو گرفتگیش نخواه یکان دختره که نبود بگیری بود همین دامهای زنگیری دارم چند دختر داری بخش خیلی بکش تو بگر ایوی همین تو هم ایوی نمی من این کشا چیسته کجا گرفتم چند دختر خیلی خود چی میکشن میکش اگه چی خیلی مفهومی دو بگه چی آخه خواهی چند تاش خواستگاری رفتیم گفتن اگه ما این بچه ها رو تی با خونو بکشیم کامگیری نمون بگی اینجا ولی همومت دیدشی چاکی دارم خواهروش کنده سرخ شیدن نمیدونم چی کار کنم
ایشون آمدن داد شرم ندارم کشیده زمین رو احمد تو اجال کردن نشان بده زد اون نگاه کنه اشاره شدیده سی نه کارتیش که اینا پیاده میگه کم پیر کدام روزه ای قربونم مموریه نگاه کشم نه کارتیش که اینا پیازه نه قلیگه نه بریزه کدام روزه ای قربونم مموری تا هم گفت باست نکنی بابی لبای جون بابا میمونه کدام روزه ای همی قربونش مموری کدام روزه با میمونشم کجا یک جایی نبراشی الان گفته بیاش نه کارتیشکر نه پیاز نه بادمی نه سبزی نه خلی یگان چی نیست الان خیلی جو میبراشی سویت هم نیست سویت هم نیست الان خیلی جو میبراشی این باشه چی بگره چی نه چون تو هم خالی خواهی وردیش گفت پیش تو پیش نومد شکو